فصل ششم. زمان سازنده. به ما قدرت و ظرفیتی داده شده است برای خلق تصویری مطلوب در درونمان و اینکه همین تصویر مطلوب را به صورت خودکار در جهان بیرونی و محیط اطرافمان به وجود بیاوریم. جان مکدونالد. زمان سازنده از جمله مهمترین و با ارزشترین زمانهایی است که تاکنون در زندگیتان صرف کرده اید. یک ایده میتواند زندگی شما را تغییر دهد و ثروتمندتان کند. اگر بهتر برنامه‌ریزی کنید و برای دستیابی به این ایده آمادگی پیدا کنید، احتمال بیشتری وجود دارد که به آن دست یابید. اما برای سازندگی نیاز است که از کسب و کار روزانه خودتان کمی فاصله بگیرید تا اجازه دهید مغزتان عملکرد بهتری داشته باشد. این کار را باید به این دلیل انجام دهید که زمان سازنده نسبت به زمان کار یا مولد نیاز به یک نوع متفاوتی از تفکر و سازماندهی دارد. گفته می شود که هر تغییری در زندگی بر اثر برخورد یک ایده جدید با ذهن شما به وجود می آید. به نظر می رسد که ارتباط مستقیمی بین ایده هایی که شما با آنها مواجه می شوید و این احتمال که در آینده بتوانید به ایده‌ای درست در زمان مناسب دست یابید وجود دارد. این ایده می تواند زندگیتان را به طور کامل تغییر دهد و حتی شما را ثروتمند سازد. برآورد می شود که هر فرد سالیانه 4 ایده به ذهنش می رسد که اگر آنها را دنبال کند، هر کدام از آنها توانایی ثروتمند کردن او را دارند. چند بار دیده اید که فردی یک محصول یا خدمات جدیدی را ارائه کرده و سعی دارد که از طریق آن ثروتمند شود و گفته اید که من به این ایده سالها پیش فکر کرده بودم. بله، شما ایده اش را داشتید، اما آن را عملی نکردید. شما هیچ کاری درباره این ایده انجام ندادید. در نتیجه فرد دیگری همین ایده به ذهنش رسید، آن را اجرایی کرد، برایش تلاش نمود، نواقص آن را برطرف کرد و در نهایت به یک ایده کاری جدید در سطح بالا دست یافت. ایده چند میلیارد دلاری. در ژوئن سال 2009 من به همراه دختر و همسرم تمام روز را در جلسه‌ای با ناشر کتاب‌هایمان در دفترش در مرکز سان فرانسیسکو صرف کردیم. جلسه ساعت 5 تمام شد. خسته بودیم و می‌خواستیم به هتل برگردیم. اما هیچ تاکسی نبود و ما پیاده راه می‌رفتیم. مسافتی را پیاده روی کردیم تا به یک تقاطع شلوغ رسیدیم. در آنجا به دنبال تاکسی گشتیم و برای هر تاکسی که رد می‌شد دست تکان می‌دادیم، اما هیچ کدام توقف نمی‌کردند. ما باز هم به سمت هتل به امید گرفتن تاکسی از ایستگاه تاکسی‌ها که جلوتر بود پیاده رفتیم. اما ایستگاه تاکسی‌ها هم خالی بود. نیم ساعت در آن مسیر شلوغ پیاده روی کردیم. ساعات ترافیک و ازدحام سان فرانسیسکو بود و حتی یک تاکسی هم پیدا نمی‌شد که ما را به هتلمان برگرداند. در نهایت خسته و گرسنه به رستورانی رفتیم و شام خوردیم. بعد از شام مجدداً به راهمان به سمت هتل که 1 مایل از جایی که بودیم فاصله داشت ادامه دادیم و از تپه‌های شیبدار سان فرانسیسکو بالا رفتیم. اینجا بود که یک تاکسی را پیدا کردیم که در حال رفتن به سمت مخالف جهت ما بود، اما به خاطر ما به سمت هتل برگشت و ما را تا آنجا رساند. بعداً متوجه شدیم که اتحادیه تاکسیداران چیزی را تحت عنوان زمان تغییر ایجاد کرده بودند که یک زمان 2 ساعته بین 5 تا 7 بعد از ظهر بود. زمانی که مردم نسبت به دیگر ساعات روز بیشتر به تاکسی نیاز داشتند. اما این زمانی بود که رانندگان تاکسی برای شام به خانه می رفتند. آنها چراغ‌های ماشینشان را خاموش و از سوار کردن مسافران در آن زمان 2 ساعته پرهیز می کردند.
اهمیت اقدام. موضوع جالبی در اینجا هست. در همان سال 4 تاجر در سانفرانسیسکو دیر وقت از یک جلسه بیرون آمدند و سعی کردند که تاکسی بگیرند. آنها تجربه مشابه ما داشتند. نتوانستند در هیچ جایی تاکسی گیر بیاورند. مانند ما در نهایت مسافت زیادی را تا هتلشان پیاده رفتند. آنها هم مانند ما پرسیدند که چرا در این ساعات پر ازدحام و یا حتی در ساعات دیگر در شهری بزرگ مانند سانفرانسیسکو گرفتن تاکسی غیر ممکن است. در حالی که خانواده من شاکی و گله‌مند به خانه برگشتند، آن 4 تاجر تصمیم گرفتند برای پاسخ دادن به این نیاز یک شرکت راه اندازی کنند. آنها به حل موضوع در دسترس نبودن تاکسی ها در سانفرانسیسکو به عنوان یک فرصت تجاری نگاه کردند و این راه حل را اوبر نامیدند. آنها تصمیم گرفتند که با استفاده از یک نرم افزار ساده که به صورت رایگان میتوان آن را دانلود کرد، تاکسی ها را در دسترس همگان قرار دهند. امروزه شرکت اوبر در اقصا نقاط جهان فعالیت دارد، به طوری که در سال 2016 ارزش این شرکت 62.5 میلیارد دلار بود. به هر حال من هم همان تجربه را برای پیدا کردن تاکسی بین ساعت 5 تا 7 بعد از ظهر در نیویورک و پاریس برای مدت تقریباً 2 سال داشتم. در طول آن ساعات صنعت تاکسیداری واقعاً تعطیل بود. وقتی که شرکت اوبر در نیویورک و پاریس در دسترس مردم قرار گرفت، رانندگان تاکسی شورش و اعتصاب کردند. در پاریس تاکسیداران فتنه برپا کردند و ماشین‌های شرکت اوبر را آتش زدند. امروز اوبر بیشتر از کل صنعت تاکسیداری آن دو شهر که طی 100 سال گذشته توسعه یافته است، ماشین و راننده دارد. کار تمامی این رانندگان هم پر رو. حرف من این است: ایده های زیادی در اطراف شما وجود دارند. تمام نیاز شما برای آغاز خوشبختیتان ایده‌ای برای بهبود یک محصول موجود یا ایجاد یک محصول یا خدمت جدید است. آلبرت انیشتین می نویسد هر بچه‌ای که به دنیا می آید یک نابغه است. واقعیت این است که شما به صورت یک نابغه بالقوه به دنیا آمده اید و تقریباً برای حل هر مشکلی توانایی دارید. توانایی دارید تا به همه موانع غلبه کنید و به تمامی اهدافی که می توانید برای خودتان در نظر بگیرید دست یابید. تمامی این اتفاقات زمانی رخ می دهد که به روشنی درباره اهدافتان آگاهی دارید و تمام انرژی ذهنیتان را بر روی یک ایده در یک زمان مانند اشعه لیزر متمرکز می کنید. وضوح مهمترین نیاز برای شما به منظور فعال کردن تمام قدرت ذهن سازنده اتان است. اهدافی که می‌خواهید به آنها دست یابید و موانعی که برای دست یافتن به این اهداف پیش روی شماست باید کاملا روشن باشند. با داشتن این حد از وضوح شما سریعتر ایده‌ها، افراد و منابعی را که برای حل مشکلات و یا رسیدن به هدف به آنها نیاز دارید به سمت خود جذب می‌کنید. انواع خلاقیت. هوش خلاق دو نوع است: هوش متحد و تفکر خلاق. با هوش متحد شما به صورت پی در پی اطلاعات، ایده‌ها و تجربیات موجود را با اشکال جدید، بهتر و مطلوبتر ترکیب می‌کنید. به همین دلیل است که پیشرفت‌های خلاقانه را افرادی ایجاد می‌کنند که دانش و تجربه زیادی در زمینه‌ای خاص دارند. دومین نوع هوش تفکر خلاق است.
به این معنا که شما با داشتن دانش و تجربه کافی به ایده‌ای جدید دست یابید که قبلا کسی به آن فکر نکرده است. سپس آن را به سطح بالاتری ببرید و یک چیز کاملا نو مانند گوگل، آیفون یا اوبر را ایجاد کنید. کشفی شگفت‌انگیز وجود دارد مبنی بر اینکه توانایی خلاقیت شما مانند یک ماهیچه است. هرچه بیشتر از آن استفاده کنید قوی‌تر می شود و سریع‌تر کار می کند. به وسیله برخی از تکنیک‌های توضیح داده شده در اینجا شما می توانید واقعاً IQ خودتان را تا 25 امتیاز افزایش دهید و هوشتان را از سطح متوسط یا بالاتر از متوسط به سطح هوش یک نابغه برسانید. چه چیزهایی شما را به عقب برمیگرداند؟ اگر هر کسی ظرفیتش را دارد که در سطح یک نابغه عمل کند، چرا فقط تعداد اندکی از مردم تاکنون از تمام ظرفیت ذهنی خودشان برای رسیدن به ایده‌های بزرگ یا تغییر و بهبود زندگی و کارشان استفاده کردند و قفل‌های آن را گشودند؟ 3 دشمن اصلی برای تفکر خلاق وجود دارد: منطقه آسایش، احساس ناتوانی آموخته شده و ترس از شکست و طرد شدن. شاید بزرگترین دشمن پیشرفت منطقه آسایش باشد که احساسی از خوشنودی و یا آسایش است که پس از انجام کارها به یک روش معین در مدت زمانی طولانی و چه بسا کوتاه مدت به افراد دست می‌دهد. به همین دلیل است که بسیاری از پیشرفت‌های بزرگ در عرصه تجارت و یا تکنولوژی توسط شرکت‌های جدید و اغلب به واسطه افرادی که تجربه زیادی ندارند رخ می‌دهد. آنها هیچ منطقه آسایشی ندارند که از آن بیرون بیایند. یک تمایل طبیعی برای لغزیدن به منطقه آسایش و سپس مقاومت در برابر هر چیز جدید و متفاوت در حوزه کاری برای افراد وجود دارد. مردم معمولی به جای اینکه بر روی روش‌های مناسب‌تر، جدیدتر، بهتر، سریعتر و ارزانتر برای تولید محصول یا تحویل خدمات تمرکز کنند، در مقابل هر تغییری مقاومت می‌کنند. این افراد اغلب جملاتی از این قبیل را مطرح می‌کنند که ما همیشه کار را به همین شکل انجام می‌دهیم، یا مگر این روشی که ما الان کارها را انجام می‌دهیم چه مشکلی دارد؟ در بسیاری از شرکت‌ها روال این است که راه حل‌های ارائه شده از خارج شرکت برای حل و فصل مشکلات نادیده گرفته می‌شود و تنها به راه حل‌هایی که از داخل شرکت مطرح می‌شود اهمیت می‌دهند. زمانی که فردی یک ایده جدید را بیرون از این بخش صنعتی مطرح می‌کند، به سرعت ایده او رد و نادیده گرفته می‌شود. سال 2006 اپل اعلام کرد که آیفون جدیدش را وارد بازار می‌کند. در این گوشی شما می‌توانستید با یک دکمه تلفنتان را فعال کنید، بر روی صفحه آن بنویسید، عکس و فیلم بگیرید و برای دوستانتان بفرستید. در رسانه‌های اجتماعی ارتباط برقرار کنید و مستقیما از فروشگاه نرم افزاری آیتیونز موزیک دانلود کنید. تولید این نوع گوشی یک انقلاب محسوب می‌شد. مردم گوش به زنگ بودند تا اولین تلفن‌هایی که به بازار می‌آمد را خریداری کنند. اپل میلیون‌ها گوشی از این آیفون‌ها را فروخت، به طوری که از ماه می 2016 بیش از 947 میلیون و 700 هزار گوشی آیفون فروخته شد و به این ترتیب اپل تبدیل به یکی از با ارزش‌ترین شرکت‌های جهان در طول تاریخ شد. شرکت نوکیا در سال 2006 50% از بازار فروش تلفن و بلکبری 49% از این بازار را در جهان در اختیار داشت. مسئولان اجرایی هر دو شرکت که احتمالاً موضوعات مشابهی به آنها دیکته شده بود اعلام کردند. آیفون یک اسباب بازی است و موفقیتش گذر است. مردم علاقه به این گوشی‌هایی که گاه و بیگاه از بازار سر در می‌آورند ندارند و به زودی به سمت تلفن‌های همراه قابل اعتماد و قویی که ما تولید می‌کنیم برمیگردند. طی 5 سال قلمرو فروش هر دو شرکت از اقصا نقاط جهان به مرزهای کشور خودشان محدود شد. آنها به قدری به واسطه موفقیت‌هایشان از خود راضی شده بودند که دیگر قادر به پذیرش هیچ تغییری نبودند.
بلکبری حتی بودجه توسعه و تحقیقات خودش را 50% کاهش داد. به این دلیل که آنها تصور می‌کردند به قدری مشهور هستند که دیگر نیازی به نوآوری‌های جدید ندارند. این شرایط در واقع نشان دهنده چگونگی سقوط خطرناک به منطقه آسایش است که می‌تواند در کسب و کار و زندگی شخصی افراد اتفاق بیفتد. ناتوانی دانسته‌ها. دومین دشمن خلاقیت ناتوانی دانسته‌های شماست. مردم در مواجهه با تغییرات سریع، اقدامات رقابتی یا موانع پیشبینی نشده احساس ناتوانی می‌کنند. این ناتوانی یکی از متداول‌ترین دلایلی است که باعث می‌شود افراد به کارهای جدید و متفاوت مبادرت نکنند. این احساس ناتوانی تا جایی است که حتی اگر آنها به ایده‌ای جدید برای انجام کارها به روشی متفاوت در ذهنشان فکر می‌کنند، به سرعت آن را رد کرده و به انجام کارها به همان روش‌های قبلی می‌پردازند. ناتوانی دانسته‌ها وقتی اتفاق می‌افتد که فردی برای عملی کردن ایده‌های جدید تلاش می‌کند و شکست می‌خورد، که البته جوانان بارها و بارها با این موضوع مواجه می‌شوند. بعد از چندین بار شکست خوردن و گاهی اوقات حتی بعد از یک بار شکست، آنان نتیجه می‌گیرند که نمی‌توانند اوضاع و شرایط موجود را تغییر دهند. آنها ناتوانی آموخته شده را توسعه می‌دهند و تلاش برای انجام کارهای جدید را به کلی متوقف می‌کنند. این موضوع می‌تواند خیلی زود در زندگی انسان‌ها اتفاق بیفتد و سپس در زندگی حرفه‌ای و کاری آنان هم ادامه یابد. سومین دشمن خلاقیت ترس از شکست و همزاد آن طرد شدن است. ترس از شکست نوعی احساس فلجی برای فرد به وجود می آورد. مانند آهویی که در نور چراغ‌های ماشینی که از جلو به او میتابند گرفتار شده است. هر موقع فردی فکر کند که ممکن است زمان یا پولش را از دست بدهد، احساس ترس از شکست در تفکر او کم کم پدیدار می شود و این تفکر را در او به وجود می آورد که امکان بروز اشتباه در همه کارها وجود دارد. به این ترتیب این فرد بلافاصله از تلاش یا سرمایه گذاری در هر چیز جدید یا متفاوت دوری می کند. هر زمان که ایده جدیدی داشتید، درباره تمایل طبیعی مقاومت در برابر ایده های جدید و لغزش دوباره به منطقه آسایش هوشیار باشید. احساسی که شما را برای انجام آن کار ناتوان می کند یا ترس از شکست و یا طرد شدن را در شما به وجود می آورد. خبر خوب این است که شما می توانید از یک فرد غیر خلاق به انسانی به شدت خلاق که تقریباً تاکنون هرگز آنگونه نبوده اید تبدیل شوید. برای باز کردن قفل خلاقیتتان متدها و تکنیک‌هایی وجود دارد که من آنها را به بیش از 2 میلیون نفر در 75 کشور جهان آموزش دادم. مردم اغلب به من میگویند که استفاده از یک یا تعدادی از این ایده ها زندگی آنها را تغییر داده و تعداد زیادی از آنها را ثروتمند کرده است.